قسمت مستند شیرهای آمریکایی. تو سرتاسر جهان بزرگترین و مسلط‌ترین شکارچیان روی خشکی شیرها هستند. بزرگترین اونها حتی میتونه به وزن یک خرس قهوه‌ای بالغ باشه. خودتونم میدونید که خرس‌های قهوه‌ای دومین شکارچیان بزرگ زمین هستند. این گربه‌سانان بیشتر با هوش و ذکاوت زیادی که دارن شناخته میشن. همونطور هم که میدونیم اونا به علفزارهای وسیع حیات وحش و بسیاری از قسمت‌های کره زمین مثل آفریقا و جاهای دیگه دارن فرمانروایی میکنن و در رأس هرم غذایی در بین موجودات خشکیزی قرار گرفتن. و برای همینه که ما انسان‌ها لقب سلطان جنگل رو به این موجودات دادیم. ما هممون میدونیم که شیرها جزو یکی از بزرگترین گربه‌سان‌های امروزی هستند. و از نظر شکار هم نسبت به بقیه شکارچیان خیلی بهتر و زیرکانه عمل میکنند و جثه‌شون هم میشه گفت که نسبت به یک گربه‌سان خیلی بزرگه. اما شیرهایی هم وجود داشتن که خیلی نسبت به شیرهای امروزی بزرگ بودن. ما توی گذشته‌های نچندان دور شاهد شیرهای آمریکایی بودیم. شیرهای آمریکایی جثه بزرگتر و حتی وزن نسبت به شیرهای امروزی بیشتری داشتن. و ما امروز قرار داخل این مستند با هم نسبت به ویدیوهای قبلی به یک گذشته نزدیکتر سفر کنیم و شاهد شیرهای آمریکایی باشیم. با من همراه باشید. ارائه شده توسط کانال یوتیوب آنچه گذشت. شیرهای آمریکایی. این موجودات از هزاران سال پیش توی آمریکای شمالی پرسه می‌زدن. ولی با این حال اونا حدود 10,000 سال پیش در کنار بسیاری از حیوانات دوران عصر یخبندان منقرض شدن. که توی ویدیوهای دوران پلیستوسن هم گفتم که چطور پستانداران دوران عصر یخبندان به مرور همشون از بین رفتن. شیرهای آمریکایی برای اولین بار توسط دیرینشناسا تو سال 1800 میلادی شناخته شدن. یعنی حدود 220 سال پیش ما تازه فهمیدیم که این موجودات روی زمین زندگی می‌کردند. تو سال 1853 میلادی بود که توسط جوزف لیدی این گربه‌سان نامگذاری شد. این موجودات از 2 میلیون سال پیش شروع به تکامل و زندگی کردن روی این جهان کردند و اجداد شیرهای امروزی 500,000 سال پیش از شیرهای امروزی جدا شدند و به مناطق دیگه‌ای رفتند. و بیشترین نمونه‌هایی که از شیرهای آمریکایی پیدا شده بیشتر توی لس آنجلس توی ایالت کالیفرنیا بوده که توسط 80 نفر توی غارها و دره‌های غیر پیدا شدن. همونطور که میدونیم شیرهای آمریکایی جثه‌ای بزرگتری نسبت به شیرهای امروزی داشتند و حالا بیاین راجبش بیشتر صحبت کنیم. به طور میانگین شیر آمریکایی 25% بزرگتر از یک شیر بزرگ امروزیه. وزن شیر آمریکایی حدود 420 تا 930 کیلوگرم بوده. یعنی میشه گفت که بزرگترین شیر آمریکایی میتونسته تا 1 تن وزن داشته باشه که واقعا برای یک گربه‌سان این وزن باور نکردنیه. و حتی قدشون هم تا 1 متر و 35 سانت بوده. یعنی کمی از شیرهای امروزی بزرگتر بودند و طولشون هم تا 2 متر و نیم بود که نسبت به شیرهای امروزی طول بیشتری داشتند. و میشه دقیقاً شیرهای آمریکایی رو با اسماعیلودون ها مقایسه کرد، چون دقیقاً همسایز هم بودن و جالبتر از هم اینه که توی یه بازی زمانی زندگی میکردن و هر دوشون هم با هم منقرض شدن. که ما درباره اسماعیلودون ها یه مستند کامل درست کردیم که پیشنهاد میکنم حتما بعد این ویدیو مستندش رو ببینید. همونطور که توی اوایل ویدیو گفتم شیرهای آمریکایی هوش و ذکاوت بیشتری نسبت به شیرهای امروزی داشتند. و از نظر شکار هم نسبت به بقیه گربه‌سان‌های دوران پلیستوسن روش خاصی برای شکار کردن خودشون داشتن و همینم باعث شده بود که اونا به یکی از بزرگترین و ترسناکترین شکارچیان اون زمان تبدیل بشن. یکی از ویژگی‌هایی که بهشون موقع شکار کمک می‌کرده سرعت بود. این موجودات نسبت به وزن خودشون سرعت زیادی داشتن و سرعت این موجودات به 48 کیلومتر در ساعت میرسید و حتی سریع‌ترین انسان هم نمیتونه به این رکورد برسه. و خودتونم مقایسه کنید دیگه، با 1 تن وزن این سرعت واقعا بی‌نظیره. حالا از نظر شکار هم هنوز اعتقاد بر اینه که شیرهای آمریکایی با استفاده از کمین کردن شکار خودشون رو به دست می آوردن و برخلاف گربه‌سان‌های امروزی از دویدن و تعقیب کردن شکار استفاده نمی‌کردند.
و این موجودات بیشتر اسب‌ها، گوزن‌ها و گاوها رو شکار می‌کردند. و حتی بعضی اوقات هم موقعی که غذا گیرشون نمیومد با استفاده از گله خودشون ماموت‌ها رو شکار می‌کردند. اونم بچه ماموت‌ها یا ماموت‌هایی که پیر شدن و نمیتونن از خودشون محافظت کنن. چون یه ماموت بالغ و سالم شکار کردنش واقعا خیلی سخته و هر گربه‌سان ما قبل تاریخی از این کار جون سالم به در نمی‌برد. همونطور که میدونیم این موجودات از سرعت زیادی برخوردار بودند و برخلاف گربه‌سان‌های امروزی از دویدن و دنبال کردن شکار استفاده نمی‌کردند، بلکه با استفاده از کمین کردن توی بوته‌ها و تخت سنگ‌ها شکار خودشون رو به دست می‌آوردن. و طبق فسیل‌هایی که از این موجودات پیدا کردیم فهمیدیم که شیرهای آمریکایی دندون‌های بزرگتر و پرتراکم‌تری نسبت به شیرهای امروزی داشتند و با استفاده از این سلاح‌های کشنده هر حیوانی رو شکار می‌کردند، به جز اونایی که خیلی بزرگ بودن. تحقیقات اخیر نشون داده که شیرهای آمریکایی قدرت فک و گاز گرفتنشون به 1800 پوند میرسید. یعنی به طور ساده بخوام بگم قدرت آرواره‌هاش به 816 کیلوگرم میرسید. یعنی قدرت گاز گرفتنش 3 برابر گربه‌سان‌های امروزی بوده. برای مثال اگه از پاهای یک گرگ یا یک کفتار گاز میگرفت به راحتی میتونست قطعش کنه و از تنش جدا کنه. در بین حیوانات دوران پلیستوسن شیرهای آمریکایی تنها شکارچیان بزرگ و ترسناک اون زمان نبودند، بلکه حیوانات دیگه مثل ببرهای دندان خنجری و گرگ‌های وحشتناک اون زمان برای خودشون یک کله گنده هایی بودن. ولی اونا هر چقدر که قوی بودن یه چیزشون کم بود. طبق تحقیقاتی که تا الان انجام شده فهمیدیم که ضریب هوشی شیرهای آمریکایی نسبت به گربه‌سان‌های امروزی و مخصوصا نسبت به شکارچیان دوران ما قبل تاریخ بیشتر بوده. بله، شیرهای آمریکایی هوش زیادی داشتند، بلکه از طریق تله‌هایی که هزاران سال پیش توی بخش‌های مختلف قاره آمریکا پیدا شده تونستیم فسیل‌های کمتری از شیرهای آمریکایی داخلشون پیدا کنیم. ولی حیوانات دیگه‌ای مثل بقیه شکارچیان دوران ما قبل تاریخ داخلشون فراوون بود. پس در نتیجه شیرهای آمریکایی کمتر توی تله‌های انسانی گیر می‌افتادند و این نشون دهنده اینه که اونا از هوش زیادی برخوردار بودند. و حتی این نشون دهنده اینه که اونا برای شکار کردن هم روش خاص خودشونو داشتند. شیرهای آمریکایی علاوه بر هوش زیاد ویژگی‌های دیگه‌ای هم داشتند. دیرشناسان معتقدند که اونا شامل بینایی و شنوایی بسیار خوبی بودند و گفته میشه که اونا صداها رو از 1.5 کیلومتر دورتر میشنیدند و حتی بوی طعمه شکار رو هم از فاصله‌های بسیار دور تشخیص میدادند. از نظر من کاملا منطقیه، چون تو دوران عصر یخبندان حدود چند هزار سال پیش غذا به این شکلی که امروزه میبینیم فراوون نبود و خیلی کم غذا برای حیوانات گیر میومد و میشه گفت که این قابلیت برای یه حیوان خارق‌العاده بوده، ولی توی اون زمان عادی بود. و چیزی که شیرهای آمریکایی رو جالب میکنه اینه که اونا درست مثل شیرهای امروزی همراه یک گله زندگی میکردند و بیشتر هم ماده به شکار میپرداختند. و برخلاف حیوانات دیگه ما قبل تاریخی شیرهای آمریکایی اگر امروزه زنده بودند تهدید خاصی واسه ما انسان‌ها نبودند، بلکه حتی به اکوسیستم حیات وحش ما کمک میکردند. موقعیت مکانی که شیرهای آمریکایی به عنوان یک شکارچی به دست آورده بودند میشه گفت که به نسبت اون مکانها رژیم غذایی خوبی داشتند، چون علفزارها در اون بازه زمانی نسبت به جاهای دیگه در اون قسمت‌ها زیاد بوده و این نشون دهنده اینه که گیاهخوارای زیادی هم اونجا وجود داشته و برای همینه که شیرهای آمریکایی بیشتر توی مناطقی مثل ایالات متحده و همچنین در بخشایی از کانادا و مکزیک زندگی می‌کردند. و حتی گفته میشه که اونا حدود 340,000 سال پیش به این مناطق مهاجرت کردند. و بعدها که حدود 20 تا 26,000 سال پیش که عصر یخبندان شروع شده بود، اونا برای اینکه از سرما جون سالم به در ببرند، بیشتر توی غارها و سنگلاخ‌های بزرگ زندگی می‌کردند و برای شکار هم روش‌های خاص خودشونو داشتن که کمی قبلم گفتم. هممون میدونیم که انسان‌ها از 200,000 سال پیش در حال زندگی کردن روی این کره خاکی هستند. پس از این شکی نیست که انسان‌ها بین شیرهای آمریکایی زندگی می‌کردند. و خودتون هم میدونید که هر جا که انسان باشه حیوانات اون منطقه در امان نیستند. ما فسیل‌های زیادی از شیرهای آمریکایی پیدا کردیم و میشه گفت که 50% این فسیل‌ها توسط انسان‌ها کشته شدند. و این نشون دهنده اینه که انسان‌ها مثل همیشه یکی از بیشترین دلایلی بودن که شیرهای آمریکایی منقرض شدند. اونا با شکارهای بی‌رویه‌ای که انجام میدادن باعث انقراض این شیرهای خارق‌العاده شدند.
که انسان‌های اون زمان هم دلایل خاص خودشونو داشتن. اونا به خاطر اینکه بتونن از پوست اونا برای گرم کردن خودشون استفاده کنن، بیشتر موجوداتی مثل شیرهای آمریکایی رو شکار می‌کردن. و شیرهای آمریکایی جزو یکی از مگافون‌های دوران پلیستوسن بودند که جزو انقراض کتانری قرار گرفتند. امیدوارم تو این مستند تونسته باشم شما رو به طور کامل با این موجودات آشنا کرده باشم. اگه از این ویدیو لذت بردید ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و معرفی کردن ما به دوستان و اطرافیانتون ازمون بیشترین حمایت رو میکنید. و اگه میخواین درباره موجودات ما قبل تاریخی مورد علاقه شما ویدیو درست کنیم، حتما توی بخش کامنت ها بگید تا در ویدیوهای آینده با هم بهش بپردازیم. و اگه میخواین ویدیوهای ما رو دانلود کنید یا از ویدیوهای آینده ای ما باخبر بشید، به صفحه اینستاگرام و کانال تلگرام ما مراجعه کنید. و از اینکه تا آخرین ویدیو با من همراه بودین ازتون ممنونم. تا یک مستند دیگه، خداوند یار و نگهدارتان.